سلام به شما مدیران، کارآفرینان و همراهان عزیز محمود بیز در یوتیوب. امروز میخوام درباره یه موضوع مدیریتی صحبت بکنیم که به راستی راز رشد انفجاری غول‌های کسب و کار دنیاست. احتمالاً شما هم با این پارادوکس مدیریتی آشنا هستید که شما کلی انرژی صرف میکنید تا مثلا تیم مارکتینگتون رو 50% بهتر بکنید، تیم فنی رو 10% کارآمدتر بکنید، اما در نهایت کسب و کار شما فقط تو 2% رشد میکنه. چرا با این همه تلاش فردی که داره انجام میشه به رشد کل سیستم منجر نمیشه؟ پاسخش رو میخوام بهتون بگم. مشکل اینه که مسئله که وجود داره، شما دارید روی چیزهای اشتباه تمرکز میکنید. تمرکز روی بهبود تمام بخش‌ها مثل وقتیه که یه زنجیر رو صفر میکنید و میخواید قوی تر بشه، در حالی که ضعیفترین حلقه اون زنجیر تعیین کننده قدرت کل اون زنجیره. یه مدل تئوری داریم، مدل تئوری محدودیت ها که توسط الی گلدرا نویسنده کتاب معروف هدف مطرح شد. دقیقا برای حل این مسئله اومد طراحی خودش رو انجام داد و میگه که قدرت و سرعت کل سیستم شما فقط توسط ضعیفترین حلقه اون داره تعیین میشه. قراره امروز یاد بگیریم چطور این ضعیفترین حلقه یا همون گلوگاه چطور میتونیم پیداش بکنیم و با بهره‌مندی و استفاده از یه نقشه راه 5 مرحله‌ای اون رو رفعش بکنیم تا کل کسب و کار شما با سرعت خیلی بیشتری حرکت بکنه. از همراهیتون ممنونم. بریم و تا انتها همراه من باشید. بذارید با مفهوم تئوری محدودیت ها شروع بکنم. توی این تئوری محدودیت به هر عاملی گفته میشه که کسب و کار شما رو از دستیابی به اهداف اصلیش که میشه همون سودش یا میشه همون رشدش باز میداره. و این محدودیت ها تقریبا 3 تام هستن که اگر شما رو اینا وقت بذارید یقینا میتونه کمک بسیار زیادی به بیزینستون بکنه. یکی از این محدودیت ها محدودیت فیزیکیه، مثلا کمبود ماشینالات تولید یا کمبود فضای انبار یا کمبود نقدینگی. بحث دوم بازاریه، مثلا تقاضای بازار پایین تر از ظرفیت تولید شماست. و بحث سوم اون محدودیت بحث سیاست گذاریه، مثلا قوانین داخلی شرکت، سیستم های پاداشدهی غلط داره یا استراتژی های مدیریتی نادرست. یه نکته کلیدی بهتون بگم، این تئوری محدودیت اون چیزی که وجود داره داخلش اینه که بسیاری از مدیران ما فکر میکنن محدودیتاشون فیزیکیه، اما اگه بخوایم دقیق تر چک بکنیم توی واقعیت محدودیت اصلی سیاست‌های داخلی و نحوه مدیریت ماست. چرا رفع این گلوگاه ها مهمن؟ ببینید توی یه تیم یا یه فرایند هر بخش با سرعت خودش داره کار میکنه. اگه تیم تولید شما بتونه مثلا 100 تا محصول توی یه روز بیاد بسازه، اما تیم کنترل کیفیت فقط بتونه 50 تا رو بیاد بررسی بکنه، خروجی کل سیستم شما فقط 50 محصول تو روزه. اون 50 محصول اضافی که تیم تولید شما اون رو ایجاد کرده و ساخته، در واقع اون سرمایه هدر رفته‌ایه که برای شما ایجاد شده. تئوری محدودیت به ما یاد میده که انرژی رو جای اینکه بیایم هدر بدیم روی اون گلوگاه ها بیایم متمرکز بکنیم. من خیلی واضح این رو برای شما توضیح دادم که برای رفع این گلوگاه چه کاری باید انجام بدید. خبر خوبی که وجود داره برای این تئوری محدودیت اینه که یه نقشه راه خیلی ساده و عملیاتی داره که به 5 تا گام اصلی کلاً تقسیم میشه و شما باید این مراحل رو به صورت یه چرخه تو کسب و کارتون بیاد تکرارش بکنید.
تیتراشو اول من بهتون بگم، شاید مثلا دوست داشتید یادداشت بکنید. اولین تیتر یا اولین گامش اینه که شناسایی محدودیت ها رو شما انجام بدید. دومین گام اینه که بهره وری از محدودیت داشته باشید. سومین گامش اینه که تابع کردن سیستم به محدودیت رو طی بکنید. چهارمین گام شما اینه که ارتقای محدودیت داشته باشید. و پنجمین گام اینه که محدودیت جدید رو بشناسید و از اون چیزی که وجود داره، از اون بحث محدودیت توی سیستم وجود داره، ازش بپرهیزید. اگر بخوام یکی به یکی اینا رو بهتون بگم، من گام اول رو بخوام بهتون بگم، بحث شناسایی محدودیته. ببینید اولین و مهمترین کار یافتن اون ضعیفترین حلقه است. کجا دارید کار میکنید که اون ترافیک کار شما جمع میشه؟ کدوم تیم یا بخش همیشه دیر داره کارشو انجام میده؟ برای یک کسب و کار دیجیتال گلوگاه میتونه تیم توسعه فنی باشه، یا مثلا بهش میگن واژه قشنگ کمبود لید توی مارکتینگ دیگه. باید از خودتون بپرسید اگه میتونستم فقط یه چیز رو توی این سیستم بهتر بکنم، اون دقیقاً چی بوده؟ به این شکل بعد از اینکه شما به این سوال جواب دادی، محدودیت ها رو مطمئناً شناسایی میکنی. گام دوم، قبل از خرج کردن پول برای خرید تجهیزات جدید، شما باید از محدودیتی که الان داری بیای حد اکثر استفاده رو بکنی. حتما با خودتون میگید که چطوری من باید این کار رو انجام بدم. مثلا اگه گلوگاه شما تیم کنترل کیفیته، مطمئن بشید که اونا فقط روی کارهای با اولویت بالا دارن تمرکز میکنن. آیا مثلا میتونیم کارهای کم اهمیت یا کارهایی که خیلی اهمیتشون کمه رو مثلا بیام انتقال بدیم به بخش‌های دیگه؟ یقینا اگر قرار باشه این کار رو انجام بدید، ما باید بیایم کارهایی که کم اهمیت هستن رو بسپریم به جاهای دیگه تا گلوگاه ما روی مهمترین کارها متمرکز بشه. بدون سرمایه گذاری ظرفیت گلوگاه رو شما باید به حد اکثر خودش برسونید. گام سوم بحث تابع کردن سیستم محدودیته. ببینید حالا که شما گلوگاه رو پیدا کردید و حد اکثر بهره برداری رو از اون دارید انجام میدید، باید تمام بخش‌های دیگه سیستم رو تابع سرعت گلوگاه بکنید. یعنی تیم‌های شما، اون تیم‌ها پیش از گلوگاه باید سرعتشون رو کم بکنن تا گلوگاه زیر بارون فشار اضافی که داره ایجاد میشه له نشه. این کار زمانی که اتفاق بیفته باعث میشه که شما از انباشتگی کار و هدر رفت منابع جلوگیری کنید. خود این بخش معمولا برای مدیرا یه مقداری سخت‌ترینه، چون باید بیان جلوی شلوغ کار کردن رو یه مانع بذارن و جلوشو محکم بگیرن که این اتفاق نیفته. گام چهارم ارتفاع محدودیته. ببینید حالا و فقط حالا وقت سرمایه گذاریه. وقتی که مطمئن شدید با بهره برداری و تابع کردن دیگه هیچ راهی برای بهینه‌سازی ظرفیت فعلی گلوگاتون ندارید، میتونید سرمایه گذاری بکنید. مثلا خرید ابزار جدید انجام بدید، آدمای جدید استخدام بکنید برای اون بخش، یا آموزش پیشرفته برای تیم گلوگاه. این کار باعث میشه ظرفیت گلوگاتون بالا بره. و گام پنجم که میخوام در قالب یک هشدار بهتون بدم، این که وقتی محدودیت قبلی رو شما رفع کردید، محدودیت جدیدی در جای دیگه از سیستم به وجود میاد. شما باید سریعا اون رو شناسایی بکنید و چرخه رو از نو شروع بکنید. اگه این کارو نکنید، سیستم به لختی یا مثلا سیستم به کندی میافته و رشد رو متوقف میکنه. پس این مواردی که بهتون گفتم توی این 5 گام رو به صورت مرحله‌ای و به صورت چرخشی توی کسب و کار خودتون از همین امروز استارتش بزنید. تئوری محدودیت‌ها یه ابزار خارق‌العاده برای اجرا و عملیاته. در حالی که مدل‌هایی مثلا OKR که قبلا باهاتون توی ویدیوهای پادکست‌های قبلی بهتون گفتم، به شما کمک می‌کنن که به کجا برید، یعنی هدف گذاریتون چیه. مدل تئوری محدودیت‌ها به شما نشون میده که شما چطور سریعتر به اونجا برسید، یعنی حل موانع اجرایی. این دوتا دقیقاً مکمل هم دیگن.
اگه میخواید توی سال 2026 سریعتر از رقباتون رشد بکنید، وقت اونه که بیاد تمرکزتون رو از بهبود همه چیز بردارید و روی یه چیز متمرکز بشید، اونم روی بزرگترین گلوگاه کسب و کارتونه. به عنوان یه تمرین میخوام ازتون خواهش بکنم که توی تیمتون یه جلسه بذارید، ازشون بپرسید، بگید محدودیت اصلی که الان مانع اصلی سوددهی ما هست کجاست؟ تو تولید، توی فروش، یا تو سیاست‌های داخلی ما، تو مجموعه‌مون، تو شرکتمون، تو کسب و کارمون. اولین گام شما برای رفع این گلوگاه پیدا کردن همین مسئله است که اینو صادقانه انجام بدید. و زمانی که اینو شما صادقانه انجام دادید، میتونید انتظار داشته باشید که کسب و کارتون از اون گلوگاه خلاص بشه و بتونید به رشد بسیار خوبی دست پیدا بکنید. اگه این تحلیل مدیریتی براتون ارزشمند بود، خوشحال میشم لایک بکنید و برای اون مدیری که میشناسید و همیشه مشغول کار کردنهای بی نتیجه است بفرستید تا بتونه حداقل مشکلش رو پیدا بکنه. و ممنون میشم که نظراتتون رو انتهای این ویدیو توی کانال محبوبی در یوتیوب برای من ثبت بکنید. تا ویدیوی بعد موفق باشید.